زویا، پاشا بریم خونه. کدوم خونه؟ من که خونه ای ندارم. خیلی ممنونم که این همه مدت تو خونتون پناهم دادی. چرا داری مزخرف میگی؟ پاشا. من که گفتم خونه ندارم. به چه مناسبت منو میبرین خونتون؟ نسبتی هم باهاتون ندارم. بریم خونه بحثا ادامه بدیم؟ ببین، حال سمیر اصلا خوب نیست. اگه تو سرما نگهش داری حالش بدتر هم میشه. چیزیش نمیشه. مثل مامانش پوستش کلفته. چرا اینطوری میکنی؟ چرا اینطوری لج میکنی؟ من لج میکنم یا شما؟ فکر میکنی چی کارمی؟ چرا همش مراقب منی؟ برای مراقبت از تو نیازی ندارم نسبتی باهات داشته باشم. همچین نسبت بدون اسمی تو چشم دنیا مثل فحشه. من به دنیا کاری ندارم. ولی من با دنیا کار دارم. میخوای منو جلوی مردم دنیا کوچیک کنی؟ نمیخوام کوچیکت کنم. میخوام از دنیا نجاتت بدم. زویا، من نمیتونم ببینم تو اینطوری در به در داری میچرخی. چرا حرف منو باور نمی کنی؟ چی کار کنم که تو باورت بشه؟ چی کار کنم که تو حرفمو باور کنی؟ با صبا ازدواج کن. اگه واقعا خیلی به فکر منی، اگه دلت نمیخواد من و بچم در به در باشیم، پس با صبا ازدواج کن. ببین زویا، مامانم هرچی گفته. مادرت حرف اشتباهی نزده. تو به خاطر من با صبا ازدواج نمی کنی. مگه اینطور نیست؟ نه اصلا اینطور نیست. پس چرا باهاش ازدواج نمی کنی؟ لطفاً از اینجا برو. من تحملشو دارم در به در بچرخم، ولی نمیذارم به خاطر تو آبروم بره. اگه علت بی‌آبرویی تموم کنم چی؟ با من میای بریم خونه؟ باشه، تا بیا خونه من با صبا عروسی میکنم. सजना वे दिल नहीं लगदा वे तेरे बाजू दुनिया तो कुछ नहीं सजदा वे रावो चकलो के तेरा